خواهرام خیلی بایی زمان بسپارم Sterker. İsfahan ciddiye ben. Başka Tehran
گفتم یواش بزن گفت باش. آجیل شیری چی؟ گفتش که بالا خانم لوازم میگودا بکنم مال من سنی شد Anthony. کجا میرین؟ سردت معلومه نه؟ آیلین رسیدیم به لباسا یا نه؟ همینو بریم پایین میرسیم دریاچه. همینو بریم پایین میرسیم.
ببین اینجا بشه که بیراهه داری ریختگریه 2 کیلو خورده یه چرا نشین اینجا بسر میشکنم ایفه 2 کیلو نیم بابا یه کیلویی میخوایم بفروشید تو میگی 2 کیلو نیم نه واقعا نه نیم ساعت دیگه بیاد فردا بیاد اگه شما بودید که من این وضعیت رو موجودی بگیرم آره بیا داری الان گرفتی که نداری 10-60 نداری چی بگم؟ یکم باید Bulgar desene ben sizi karan saatliği. Şücan bu. Detective more bir de şey. همین جوری برو نه دستاز رنگ بفرمایید. این حساب فراموش میشه در حساب برای خدشما ولی نه یه واسه تماس باش توی واتساپ شنبه میشه 1 ذره هفته دیگه 1 ذره میشه 8 ذره